یه دستگاه صنعتی قرار ساخته بشه که شرایط خاصی داره و نیاز به یک مدار فرمان ویژه داره. این دستگاه به این صورت ساخته شده که دو تا الکتروموتور داره و فقط یک شاسی استارت و استاپ داره. عملکردش به این صورتی که وقتی اپراتور شاسی استارت رو تحریک میکنه تو لحظه اول الکتروموتور شماره 1 روشن میشه و بعد از 7 ثانیه به صورت اتوماتیک الکتروموتور شماره 2 روشن میشه و در هر زمانی از عملکرد دستگاه هم که باشیم با زدن شاسی استاپ این دستگاه خاموش میشه. پس یک تأخیر زمانی بین روشن شدن الکتروموتور شماره 2 با الکتروموتور شماره 1 وجود داره و این استارت این دستگاه فقط با یک شاسی استارت قراره انجام بشه. مدار مورد نیاز این دستگاه رو تو برنامه سیمورلی برای شما طراحی و شبیه سازی میکنم. فقط توجه داشته باشید چند تا نکته مهم در زمان طراحی این مدار وجود داره، اونها رو هم بهتون میگم. حتما این کلیپ آموزشی رو تا انتها ببینید. من این مدار رو به این شکل برای شما طراحی کردم. دونه دونه المان هاشو ببینیم بعد بریم تحلیلش بکنیم. این یک فاز فرمان هستش و این هم یک فیوز هست، یک کلید فیوز حفاظتی هستش. این میشه شاسی استاپ، این هم میشه شاسی استارت و این هم میشه کنتاکتور موتور اولمون. اینجا هم یه دونه تایمر تاخیر در وصل گذاشتم. این هم یک تیغه باز از کنتاکتور شماره 1 هستش و این هم یک تیغه باز از تایمرمون. این هم کنتاکتور شماره 2 که قرار الکتروموتور شماره 2 ما رو روشن بکنه و این هم تیغه باز از همون کنتاکتور هست. طراحی مدارات برق صنعتی مثل یک هنر میمونه، مثل یک نقاش که شروع میکنه به خلق یک اثر. شما هم میتونید با طراحی یک مدار برق صنعتی یک اثر از خودتون طراحی کنید و به جای بگذارید. خب بیایید این مدار من برای شما شبیه سازی بکنیم تا عملکردش رو ببینید. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنم. این مدار الان آماده شبیه سازی. خوبی سیمورلی به این هست که شما میتونید شبیه سازی انجام بدید. دکمه F1 رو میزنم تا کلید فیوز وصل بشه و شما میتونید ببینید که جریان فاز و نل تا کجا اومده. خب شاسی استارت رو تحریک بکنم ببینیم چی میشه. ببینید بلافاصله الکتروموتور شماره 1 روشن میشه و تایمر هم شروع میکنه به شماره انداختن. ببینید بعد از گذشت 7 ثانیه کنتاکتور شماره 2 هم فعال شد. حالا اگر شاسی استاپ رو بزنید شما هر دو تا الکتروموتور خاموش میشن. این مدار چند تا نکته داره. اولین نکته رو ببینید، ما اومدیم سر راه تایمرمون، سر راه این تایمر یک تیغه بسته از کنتاکتور شماره 2 قرار دادیم. چرا؟ چون باید تایمر ما ریست بشه. بعد از اینکه از طریق این تیغه باز موجب تحریک این کنتاکتور شد، تایمر باید ریست بشه. این کار رو چطور انجام میدیم؟ با استفاده از تیغه بسته این کنتاکتور. یک تیغه بسته از کنتاکتور KM2 سر راه تغذیه تایمر تأخیر در وصلمون قرار میدیم، درست در این نقطه که وقتی این کنتاکتور عمل کرد بلافاصله تغذیه تایمر کات1مون قطع بشه تا آماده کار دوباره بشه. نکته دوم، مدار تغذیه تایمرمون درست موازی هستش با کنتاکتور شماره 1مون. یعنی وقتی کنتاکتور شماره 1 تحریک میشه بلافاصله تایمرمون هم از همون مدار تحریک میشه و عملکرد تایمرمون در این نقطه ظاهر میشه. یک تیغه باز از تایمر در این نقطه قرار دادیم.
این تیغه باز تایمر دقیقاً مثل یک شاسی استارت عمل میکنه، در یک لحظه عمل میکنه، باعث میشه که کنتاکتور KM2 ما فعال بشه و این فعال شدن لحظه‌ای کنتاکتور KM2 باعث میشه که تیغه بازی که از اون در این نقطه قرار دادیم عمل بکنه و باعث تحریک دائمی کنتاکتور KM2 مون بشه و اگه تایمر KT1 از مدار خارج بشه کنتاکتور KM2 تو مدار باقی میمونه. من زمان تحریک تایمر رو زیادش کردم، بردم روی 15 ثانیه تا شما عملکرد این مدار رو بهتر ببینید. یک بار دیگه شبیه سازی رو شروع بکنیم، فیوز وصل بکنیم، حالا شاسی استارت رو تحریک میکنم. ببینید خیلی راحت KM1 با یک مدار ساده روشن میشه. حالا تایمر تأخیر در وصل داره شماره میندازه، داره تایمرش کم میشه تا به 0 برسه. ببینید به اون تیغه KT1 توجه کنید، یک لحظه تحریک میشه. یک بار دیگه من انجام بدم، ببینید توجه کنید به اون تیغه باز KT1 وقتی که تایمر KT1 تایمش تموم میشه. الان ببینید تیغه باز یک لحظه بسته میشه، مثل یک شاسی استارت عمل میکنه و باعث میشه که بعد از کنتاکتور KM1 کنتاکتور KM2 به صورت اتوماتیک استارت بخوره. بیاد یه شبیه سازی هم داشته باشیم با مدار قدرت. مدار قدرت هم این سم براتون طراحی کردم. 2 تا منبع تغذیه 3 فاز هستش، 2 تا کلید فیوز 3 فاز، این هم 2 تا کنتاکتور و اینجا هم همون 2 تا الکتروموتورهای شماره 1 و شماره 2. میخوام شبیه سازی کنم. شروع میکنیم. اون بالا سمت چپ دکمه پلی رو میزنیم، فیوزهای الکتروموتورها رو متصل بکنیم. خب بیاید اینجا و فیوز فرمانم متصل کنیم و دکمه استارت رو بزنیم. ببینید اینجا الکتروموتور شماره 1 فعال شد. بعد 7 ثانیه باید موتور 2 روشن بشه که این اتفاق هم افتاد. حالا یک بار دیگه من استاپ میزنم، ببینید هر دوشون خاموش شد. دوباره استارت میزنم، الکتروموتور 1 فعال شد. بعد گذشت یک زمانی الکتروموتور شماره 2 به صورت اتوماتیک فعال میشه و روشن میشه. من قبلا در مورد روش کار با برنامه سیموریلی برای شما آموزش تهیه کردم و تو کانال قرار دادم. اگر این روش کار با این برنامه رو نمیدونید حتما برید و این آموزش ها رو ببینید. اگر تا به حال عضو این کانال من نشدید حتما دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.